بعد دیگه بعدش شو ثم ظالمه ما خبر ما يتو باشو شو میره بیرون با بدن دو تا دو فریبان و داشت 10 تا فریبان 10 تا یا مادر بزرگ بفهمه که دل سارا بردی که شما نباشیش بیرون مادر بزرگ یه چیزی این که بفهمه آلمه کشه نوتسم ظالمه خواهد شو هدام نفهمه عطیه شدانو اما ابزو şimdi gombe num bخ شاید رو مریضو بینه تیلت رو رو بینه پرنات شو بی ها tam زاچی داشت ما زای حمید تا آخرش دست آخره باد برن آرات کلی هم گاری هیچ چند نگاه خبر امی یه بیچی بودت دو تا ماس جمع شانشی تا پر خود قانا بو توی ده رومی بو هرومی بو پرای نونه و مصده دنیا رفته امی را ده هم دکولی خب پتی این دروی کوی جشتی زدی حالا من مریض بیا دام بیمنه باید بچه دارم بسه $2 دیگه سایه باید برای بشکلیش چی منه بری هیچ کاری نبی دونه ساچتی و رومسته هم خاری بود ندونی تیلی نزد ندونی بز چاره را کورا استاد شاید تو افتای نیستو هم دل مگم گفتو اینی اوسی باید فیبا تایید داره فیبا 10 دقیقه مه بیو بودو 12 ساندویچ همه باز دست باید هم زیر آل نیست دقیقا حاضر نی بود از اون فیبا نیرمد اصلا باید چکن هرچی همون ساده و این ناتشون همون دوستو زیرنه همه سعی میشه چطور تبرش هم ایره هم زو واسه تیرو یا تیمی پخته شما تروی دوشی دستاش چای دوره جو بیره ما تیری دوره خیلی چردی آیا باکو زیده مو چه من نتیجه ما اما یکی تیریت مرون چه بودن مرون چه ما خد باید چند ماه همین تیمی اما خب انگاری سیفی با خیلی سری سال بود همین روز که چرا چرده که انگاری حوزه خراب بود انگاری اصابت خراب بود روزا دوست خراب بیره چه فریبان اون رو ادی و ارسلان رفت تی ادی رو فریبان دیگه مثل نیخا ساده رفت او رو این خمونه زیر و یک خشیمونه هم همونش که گفتم من ایرانیسم توزیعات خراب بود کار من زندگی مهم نتیجهش ما خیلی درد و سر دارم الان تو یه حرف میزنی خب میخوام ناراحتم هست دای ویل مکو اصلا این نمونه هیچ کاری نیست و دوری منه همه من بده من همش نبردیه خوشت صوبی هیچی نبی نبیا دیگه همون به چاله دند تاش نیستو چه موتر دمازش شدم ها سخته کردی چه بود نه کنون ریبا تایید داره نه چنین نه قیمه ها از مایه ما تیمه ناراتی و زاید بزن خو تو این سیاه ناراتی هم تیفنی ها خود قال من خیلی قال حواست هر خیلی سیر ریبا صادق اصلی ساعت شدنی ماشي مختار يدرو لا تساقي مصالح كرر مية كودي ما هي رأي له من يتصالي من يبيعونه عقبتي خیلی زایوسی زندگی کنی خود ما از نگاه کاری ناشته بود بیزا هم مره از نگاه بیگم سو هیچ کاری نیست بخیر دو وقت دو وقت بخیر ناراحت مگو بخیر منی خام او بخیر تیشه بخیر بخیر تام نیستم خواهم میخوام برم باید برنسی دویندو نیز بعد دور بعد قصه فرصت نشد دویندو رنگو باید ساین دوری کلیه ساین دوری برای سی شهر کرد ساعت ساعت نومی
ساعت 10 بچونه باشه قطعا دیدم نکوری نه خوابی اومد لو ما تا نشتن نیستن نگم ناراحتی اما کارخونه شدیدا کار انا با یه چی که ذره امید یه چی ولی بالا اگر دوشیش کنه بی بوزن نی آسان خوشی تا نماز یه چند تا حتی تو از شیر مازی شیر فنم تقدیم ما همه چی دونو هتدون ما به پمشی از تو به ماسی میخندن اصلا تلاشین ماسون می گول تیزم خواستم خود برای تی دو چه خوب بود مسی خودیان فریبا میرو از دینه ادیوم دعواش بای موقع فریبا میره سیسه فریبا نه دو تا سیریزش برش هذا دست در بامه دوری بدی خواهی چهار بگم بدی برای نه ایچی هم نگو دیگه که اومدی در ساده نه صادق ما برده کوری بی چی سی سال گو امورو چرا با ساده دعوا چرا مکل بس در اصلا ما خوشی گون داره اما برداشتم برو فایتش هیچ تویست کار دست نیا گم و یا دست ها نیومد تو تا بران نیمه دست بیاوردمه ده فهمه شیرین ساقه بسی چون ساقه و زود شد اما تو در خود دزور ساق نشردی؟ نه پس ساقه کی بود؟ تو می انونو استا سمی چرا زایش نچرم درش بی برده من پای داره اون مثلا استا سالی نگم 1000 سال چی سالی که من یاد در بوده ليش صار برا فيري وارد زایش نچرم بس اما تو در خود چی؟ لا ما بزبرش انت برد قال يدا شيء بيجي بيش بدك يوم ده برد بعد چه ساخیاتش داری بری بعد پیوزه ریکو برا برد اما سمی چه تو ده ساق خومه با وزو بس اما تو دیدی نیوز برا اصلا بهتم نیا برا برا ریکو منی تانتنه تاکیم برای خب برا نه برا ما اصلا چه سر باز چه سیاه دار تایم تیتی بری دست اینی سیم دو فایده بعد خدا از اومده بس عنوان یوم ایران چای در دوشتی خوش اومد دیره این ادامه دیره من رو این کار چه کوری و کوره برا شرطه تا شرطه بچه زور الان را با ارسلان ساق دعوا کنه یا الله ما بلو جمع نتمینه درون نیلی بیمست کارش ازان دام بودش چخره چیزم این سامر و حرف زیره سنجا چنه بود تایی همه نیاسم ما بلو نگاه نخوبه نه اونو با ارسلان و ساق دعوا کنه ارسلان یاره حرفی زن دستی میبید که داره دام ساق بود راستی گو بدیم باید اینو معنیش من ساق داره مبرده ما بگو حرفی زن بگو گنده نیدی تش واسه زا هم نه که زای برن رو تو برن این باید با دست بیارو از زنده این خواه رو بیده نه یکی لیگی ای یه تایی در تا داشت شما بردش پا نیری نه تایی در تا داشت تایی یک کاری منه صالح سالی نخواست که خود بره دفتر بسیز بکوره ایگو خوب ردیم کنی یه نقرده بردش در تایی سیوام هم برد ها بکور صافی صالح ماشي چی؟ بکور صالح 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 داشت همین داشت ست بخوای لدر مزنیم بعد خود همه چی گم ها بکور بکور دست بکور صالح خب کور یعنی رسای دار صالح داشتی چی بردیش ها در خانه دلش خواست بره یه اندازه‌ای که نمیخواد در خانه بره برا ده همون روش خیر رفتش دار نسایه از زنده می نخرم شد یا طرف یکم داشتش ریه اصلا کار گرفت ما سر داشت دین ما کار کنم مزو در تمام بیا برا سلام در تا در مارتن تمام روش کیسه در تا مارتن در دست بیش خم نری بیام بیا زازه رو در تا بگی بی زازه میرد
کرما اصلا تا ساگم در بگی تا کی دست دایم تاکر دست داشتی دم تا نکنی رینور خطو چری نینور رینور برو تو برا سیت بیدادا وقتی در تانو نه بزازه خبر خدر تا در کرما میگه چی بی دینا بگو. نه دینا بگیش من در تفنی من نیرینو میز مرا دادار در تمام چیزی این در مس کلبه خود یکی بابا. نیدوزی نه واسه خزالت تنی واسه چشی خزالت دزی مثلا ها؟ از پشاش نیام های آره در بتا تانو. خوش پشاش کار میکنه آقا دلی میخواد آخه نینو اصلا رفت در تان دوزینی رای من ندوزیمه کرما رای ما ببری من صوت ندوزیم. رای نماس من رفتی برسی سایه من عزو بری شری کرما بام یا خب کنی صاف تده بس فایده یه چه در تانه بود در دست یه لحظه آه. آروم بود تو آره آره بابا. دو دوی چبی اشاره مشی بده نیری نوعی سنی کنی بمو نه نه تیچی مگو آه؟ ایگان دوی دردم چبی آه. ایجا بدون اجازه ایما بدون اینکه خبرکنی رین خور کلبن خراب چردین اصلا خشم گفت نه ایشا واسه سایه رفتی که بمو اصلا ایشا گفت. کرمون من بری چردین ایشا ارتک- برسی نفا ارتک کتا ما بخیسی. سبره بود رای و بلیلی راشده نه سایله تاهیلا ایلا سایله و درخشه من ندار ارتک کرتا بخیسی ها و کرا از برای دست کرا زینش برده میدونی آب بچلش این همه زول درقش نیست یعنی سایکو بگو اتیلاف کی مزدور بود همه میبری خب نبری. ها سایق یه زاینا میتونی تو خزالت میکشی رای در تخزايا کلبه انت ترى اللي بخاشي كنا ستايدي وصازو ما يهزن من خلو شردي كنا عبري ها دشي دشردي ها یو بلا چه تبرس سالی نا بلا جا اصلا بلا ورد برا برا دا فما جا ما برا برا رفتي نا برا ها ورد بدش که فرق خودی دا شما بودی سي تبي ازازن صمد بلاش خدمة سيما وصالح نزل دايما هي بیا خزالت تنی گفتم برافو بس بكده يجي سينو شو ما هنا ما خراب شردي من تو بالی جا پشت کنم من تو ها نه برا برا تو با اساسی ما بس پشت انا کنی لسه مرورقي يا صار برا برا ها کر خود بفهمای عادي صار اللي تمرو ها اصلا خود خزالت میکشی خدايا چی نه شما نماری بودم آه دیوونه ما بیریه بس بگو بلش کن یاری بیتابیه خب، کامی زنده کنی نخیره چه؟ چشم گوی ها این دارم سر بکن. بلش Masa puxa olhar para o. بلش Masa puxa olhar para o. اصلا بایی صحبت نکنی لا باخذ شاسی سر رمه خوش نکنه كريتون صاير بريك من ما بريك خزالت میکشی در کلبه پس چرا یه سرور بس فهموا بریسی ما في ريبانا بعد باخ اللي جيت شو بعد باخ کلبه چه وایس طالب ها؟ چند دیز در خذ عليها داش نچشی رجع ونعزو بس نعزو تي خدر صاير تمام بقول سيتي Mata é mano, tipo. نه ببین سال بود ما نکار سایه خود زندگی چه بود؟ سایه تلویزیون بود. هست. Ou tá você dinando? ما بربيوش Ha? چیزی چه حقش بیم آوردن ايش سبوا ورفيس بهري زيني ندار توي دري نداره Viateito. سالين شاب ما بريشين سالين شاب ماسي Tá raçando é uma همون روش ماسي وين راح همون باشه سیاستم ما سالين ما بريشين سالين آشی کنون در زیر برای چمگو لا هيز ما شيء مزه مرتي المدرة بس میگم واي كاشي تشردي خود برسنو شدی برسنو ندار حقت بی برسنو بس دوزی میگم کنی سیسی برسنو آره وقتی خوش دوزی کنی تي در فاميلي دوزي ها آره وقتی خوش دوزی کنی اول شيء ما شيء صايد سفوده صايد كي يوسف من بري كني Tá raçando uma tia mora de calça aqui. يا ري شيء صايد اردو ري رافي بو ماشی سالی ما كنا وردو ما تشي رافي سالی دو ما ماشین بس بگیری پیش رقیمو. بیان بینا ایما خمو گاتی ماشی سی خود برسنو با ماشین هم یه چی دقیقه بسونی ده همه نرسه یا گیتنی حسن یا هیچی وای نه، کشیدی البته. رفتم او خونش هم چورنه او خونش هم چورنه هم مال همون خشه باید حسن که این اردو شده مال خشه هیچ نه کدام مال خشه نه وقتی خبر رای چی نرمی نه الکی مگو تایم من اتوبیانی برای بیده تیگو نه ده اتاری خرافات سایله و مشاشه سایله روز ایمان نرن شوش کیمو من نبا خوبی از اون بازی سینه پا ما خد ماسیما گم زنده ایمو با اینا خروشی ما خانه زنده‌ش کشتی، بربخ و آیا. و تو یه موتور تو زنده چی نام زدی خیلی باز بخیر تاریخ واسه مهنی بود سایله نه بیا هی زمانی رو شورا سر کل بگیره بخیر وابره هونه. دست تای بحثی کنی. اصلا زشته. یه بحثی به اونجا بیا. نه در کازا. این ساله رفت ایالی سرما من مثل تو حسن اینو چگونه دوزر دادم ساله رفت ایالی فردشونه و هجی دیگه اومد تایمون مگه عمر دراب بیارش. خدا حسن بیشه که تمو مرداش بردش خب خطی گوی برد لسن داشتم بردیم سایله رنز بار شخصی که زمین تویدم تو به خاطر همون سایله بس نمیره به خاطرش دیگه تو
کانتونه سایه داشت هر جای از زمین خوشش دنی داشت. شدنی خود شده خوره روزاسی اصلا چردی تا سارا زمین بشده هستن خطا سندس شده ابره و ما بشده تو صادق و اصلی برنگی ایما بازن تو اصلا بریم بزام شد. بره نه خبره جلده ببینیم کاینا هر جا خوش دوست داری زندگی کنی. بلد بیا یک سوی بخواه برا نه بیا یه توی بخوابید از گذشته این سودا برا از این ما هذا توی تقام ای رکانت میکنینه کرما بریم آنا که خوش دوزی کنه خزالت خزایلت هیچ شیشه شیته چردی شیته چردی یا زاینا تشت هم نامزدی فریبا واسه ندیری؟ نامزدی فریبا واسه ندیری؟ سال داری کبره حالا اما یعنی خرس در بس جل- دیگه خود گوش نیجره. او هر چیزی چیزی من گفت سرد چیزی میفشید گوش نیجره. این شرد آن سالی نه نه سالی شهر هاشی خوبی تو رای ساله نمی خونش بسیه در ازش زیر شدی تحصیل منه؟ یا درسی زمین زرد کردی. شدی ها ساشی دون سر شدی یا شم رای بیا چوینی هیچ چه دوست تا خود تو منه وقت زرا شردی نمی زمان خود سارا دست رو بخواه تخصیص بیا خدا سر نشردی نه چردی؟ دوره زاوا پاوی نه دو چلی میکنی نه دو خواهش خود کنم از این برست وقتی بردن ترسی نیا کوت برا سایه باسی هم برای بوته فریبا یا برای چه فریبا تو یا در سام هستن ببینی نما بری از این چی حرفی زنی نه ور ور تخصیص وشی دفارت از رقیب ما کرما نه بری نلش تو یه سال اگه مغز وشی شیرنت سایه نبام بری سایه زمان یا منی بره سایه بیا زاده می توان میره سه هم نکنی آ کی تچردی وسوما فیلیبانا یه تو اصلا شیستی تو نسیمه چی شیخ سال این همه بی احترامی میکنه من مواسته یه رفت ده ساله نبزیده آورده و سری زش یوان کنه ولی بارا دوست وقتی در ساله نبزیده آورده سری زش اخم مکنه بگش که خواه زش شوی من بیو نی تری در ساله سایه یا نبزیده تشا ساله دنیا خبره به تو بینیش آزادی بینیش بردیش ساله نه وقتی در ساله یه چطور گم این ما در کار برای از تاریخ واپس من زندگی کردن داخل نکنی نکنی هر خالص شدین اگه و اون سارا عکس بیاد سوی بخواه اگه گو ما ایما تو ساله که نخیست تو رمشیزم اساس اولیسی این فریبا او رفتی بشدی تنظر نه ساله کار در رفتی کارا با اصلا این ماشین رو بگو ماشین کرمه بیا دست ماشین ماشتی نه بیایدم تو نه. رفتی هم نوش ماشین کرمه بری من زندگی کرمه داخل نه هیچی نه نه اصلا خیلی نه سال نه ماشین خشه نه یه چطور ما این ریم تاریخ و واپس هر نداری چی برای فکر کنم فیصال من زندگی کرمه خون داخل نکنی باشه الان خدا افترمونه به در ایدینه و دوی صدیقه او رو با پریزم یاش هم زنده چون شو مره چون شو مره فریبان مدام بیا هستن ازو مره شرلو ودنا پاس کی خیبش سایده تیمی کار درست تو خراب بشی. نه نه خطو خاطر زاد من زنده بیا نیدم تو دیپا هر تو ایشا ساعت تو میشه دوش بیرون رو در تام ورده شده خوبی ها مرد تای جو تا بردو ما این کرتا بردو ما این میره تا بردو اکرام بگم او بیاونه یه شیره ایش کنش خراب کن دیلان نیوما بس ما زين بريده هاي السجان صادق احتجاز ايدي صديقه استمر حسنا فيليبان دامش بكرهو دويخ دخالتك نه شركتك نه باش بياون الناس هلا يصير ده وشيلو اصلا عند قدر جو في زمین مبدام هم چنچه دست های دست کش نه قبلی کری جشن پس در تمامی رو بینه کرمیم ما زنده ما کرم خراب دوش برام ایجیو صدیقه و اینو حسی سخت داخل دانه کرم صديقة ويجي تيخي داية من زندي ما كرم ها يقول رزالي سيفا دون ما سيمين الرفت يقول اليوم بين الصوتين طبعا وكرو يادري تيخي دا ما بعرف لا ولا اصلا دزین آوردی نه ما ندزی ما در تاکم دو بیاده ما شبه کاری گم کرمیاته خون گم شهر دخالتی که من زندی سایه ما دخالتی وان ایمان ایسایی نه دخالت مکن من ما تو دخالت نچه همین الان خونهشه بصادقه بشه هم میگه و ما اتهم بکن
و مخرات ایمان قطعی نیت یه رو 20 سال بشینی نه بس سر کارشان شیشه مسائل مزندی حتی کلا داشت راندین مرد جو تو مرد خیلی تو مرد میگه تو اکرامی اما انا میبیام زنده تدخل کنو کرت نواد برون خلاص یا منطقه ساده چی؟ روز تاثیر بگم سایل گوش نجیره نه یه زینه داشت روز اول جواب گوشم نجیره تلیکن جواب تا بیش بر رفت می دورم چاده شور داری شد گوش نجیره را کوهسون نده ما این اوریج گی بیاته ما نه. سول چردی باز نه رای ماستی من بردی رش دینش تا زنده اسایل مسئله دورمو نه اسایل میگه یا وای صبح تام صبح بکنم من چه مشخوام و مسرا دورمو خیلی باید بدبخت کنی دورته قلت رامه کر خود نچی و سخیر رامه حسن دور خاصم بکنی من خاصمش حسن با حسن با ماجی خطه نه ما جو یامر دستم فرمو میبره ایشش یه خط صدیق ناش خريتي صادق ده ابو متتی همه سن ناش همه که کار هستن همه خروش من شدی صادق رفیقم بی باش کار ایش هم کردم باز اصلا چیز نه باز تک روز توی علی موبایلات سایله ما ها خراب کنیم ایمان این هم هنجی شدی همه اما اجی ما خانه تبع سيدو حد رأي في بان أصلا حسن دينا وتايم جرين وسجاين أزوري في بان بورسياسة سياسة تخمن ديكرون دخايلات بك بشی مادر ساده مادر از فشار نکن بیا از بشی بشی تا در همسالش نفر زشتن بیا از سالش ندن حتی بوش نو من 100 سال مادر از روزگار فشار من نکن 100 سال روزگار نه بود نبرده بیا فقط بچه‌ش که نداشته حسن دیدن خوسی سه رادی چانو شلو بسیرو ایتونه نیستی تنیس خود ما نیم ساله بیاریم به تیلش زول بیاریم ماسی کل ما بیارونه که ماسی مرا خنه تنته سایه خاشاکو صحیح سایه خشینه خود نایدشتیم هستیم نه مخون در اینجا خود نایدشتیم همون خبرتی که ناش خیلی یه نه که برای فیلیبان ازو بری و سایه ایمان مثلا نداد و جایی چه نقشه بچشی برام ساله نیخواد بریمان نیریم دو تا بسه دایمی بیاونه اما خود نه ماسی من نیدشتم فیلیبان آخر امرش هر تیگه وقت ایدی فیلیبان هستنی سوا هر ایمان زن اصلا نیدی ایمان زن اصلا نیدی هر حرف ما درجی نوبی و سرچی بود طالما زنده آخه نیدن کارو نه بعدی میدی به حال خود گناه دار ما هم آن رو همه کرده میسوز خطا یازده چی کنی ایمان چی کنی نه ایشای کنی اصلا ما هر روزایی که نیستیش يقول إيه مالك ما إيه مالك في جنب ایمان ساکت دوری منطقه بای سول چردی اینو حسن عدد جغی براده إيش هذا دخل و هذا با حسن رئیسی تو دیگه میزنیم براده حسن خبردار ما قام حسن برا بوشله ها لقيت قدروا كده مثلا وصاله سول دام اینو خوری خراب شد قلنا ما خير عملنا شو إيش شيء أيام يجزي ونصية في باو حسن ستو شو يستنشر بياهم اليوم ما ماشي وای ما ده کار ساله نمیتو برتش باش خوبی رفتار کو بچهش از زد کو بیاره هم وقتیش ببلا می خب بله ایش ریده بود با تیمت ما که جابش کردم الان اون کو بیاونه خب رای سری عیالش ده بچهش هم ده نه تکرمو وای ما اگر هر رای نمیتو اگر خانواده خود اصلا ما هم باید تو بیا هم باید تو آیام یک زری و نه تو نوش وای خواهد میسه بره نه ما گو گناه رئیسه چیز داریم نه دو کرمین ما حتما بدی تو آیم او رو باید روی خفت ببره بیا این حرف هم خبره تکرد برا ایش ایما هم بره ما کاری با سالین کرتنی و سوی چای ما دوری ایما با ما که مشی رنگی گناه داره تا بچه‌ورونه خونه تو برای تشبیه. استجو ارسلان ایشان رین من از سایله بری خود خطه بریدی ما بریمی نه من نبری سو خود بشه داری ما باید تی بی چی بشه در بکو بیام اصلا ما خبردیم زیرانشان دوماش روزا کنی تو خود اصلا نیست ما رکن گون دای مده امیتی مو روز ایره ایات بیا به دستم گون هر چی دمون صدیقه ایات سایله نم منیده هنش تو اتا خب پای اعتمادت ناره نه نه یعنی خاطر تیخا بار دیگر خط زینت و ایات و یرین بس سایله می استجو على استجو ما اون شو حتما استجو باد کتای بخیر دست نه ایخوام استجو مره ایدی همه چی تیگا منی یه همه کار هم نیبوشه بزنم
ترى بنار برا نه دمینتی گم والا یعنی سیرانه خیلی اگر نه رئیس را کرد خب نه منیش مشان مزدی من کرما یا بریتان بشه تشا خشم دار بشام شده خشم دار آن میخوام درش خشم دار بشه نه تو ایشان ابرم نبودی که بابا لا من اشریجا حسن و بتیم گم على بزول کاش خونی با عتیبو با آخر امشي ارسلان یه سوال بیتینم دست آخر ته حسن فریبانه نه هم سوال دونه هم سوال دونه کیشا یه دمای بس الرخیم سواله هاشم خستنی بود بهش بیا میگونه هیچ زمانی بیا ما همین دائما بینی اصلا نون سامونشی نو تا نه ری نوری رو برا باشه اگه شاد دتای خزینی برای سایه برا استمر بوریده اصلا ترنه با نتی گفت رامی مریضو میره نه زادی خطوتی سرهاتی دوری سرهاتی دوری بیت کراه روزا مکی ما لا يوم زنديتو كرت لاتي زولانيا خود فروش در نه سایه ایسا هفت دبا یا شاو بیتی ولا نیا نه ولا شاو زندی من زندی من بزی ایما تایید رو انی رئیس رو تو تجاس با السجان صادق اینو همش من زندی مزی ولا که تو سر ساده بردی زمانی در یا اعتماد کنه ادا کردی چای داشتی مادر بزرگ ما کار ساله نرونیم کارت نرونیم فقط ساله که سینما کشتی انچه بخاطر یه نیاته دیگه سینما برده کشتی ما کارش نرونیم تشاسته نون با استخاشق تولی از بوتی ساسات و وافا مادر بزرگ از این فشل مکنی ما فقط اتمه ساله بچه نیست دون تا فشل مکنی من رو ایما بخاطر بچه رفته کسی ساله بیاد برا سمه در بردی بس که من اعصاب دارم برا نوای ساکو هدي بليش كسمونا العدوية برا بوزت دست برا نظام فشری فریبان هر دمو گام دسته کور خونی برا بده رسیکو فتنا کات انجام می فریبان بده حسن کات انجام یا اصلا اینو بیسیمو چه شما ایده احتمال ما كل الزبام عيال سجلين وصاجين عم توي ما حفظوا عن السنة رأيت يا سيد يبر إن هوزاني راس الزول مو سجوا عيال إيرو أجيبوا عيال يورو نعم تمو حسن ده زوجي جنة يحسن أصلا تكشف ما بيصير خاصي كيسيو ها بعد اللي تعملوا شنو خشوا ما بين ما كل رافته ده ثاني ولا ثاني مو ثاني ولا جاب شدي ستاورنا ما صير ولا مناصي شنو كتب يعني هسا البلد مياه كأس الجان يدهون لنا بس يزور مو هواي رجلي ممكن قلت هسان قوي هسان هسان وسمي بني سنين هسا ينوش هماش اسم الرجل ممكن نصالي ما بني شدن هماش بخاطر تقولي يا بخاطرنا أصلاً بيت جاي لا الخير هم زايد بس تدوي من يسوع چسر را قبل رئیسات با حسن داره باید با منه بعض الشيء أجري خاطر راسه مع وزير خاطر راسه ما دوش تيس هر ساله تونه بخواست چه کیاسا جدا ولی حرف میزنی دش خواهد دش اومد دش خیسل مکنه میشن بخط تنها بیرون این عبا جمعی نیاز سیده لحظم و خمای كده تتواصل حتى هنروي منه تنتي زوج ساعات نيشي ده تناش بس مني ها تذكر يا صار ده خبرة تذكر لا ماش بخاطر ساده بي كسي ساده بي كم نيدي اصلا مليون تيتو هيدا زاين بيا لا ده لا من راتو بيا راجع ده هيك كل نيش بيا يقوم يشتغل في الراني بيا هلا تبيعوا شو بيا وانا راسه روح ما يرجع انا
خدم خونه سجوا ایدی همش حدش شد نمو گفتم تا بای حسنی بای خدم خونه راتون خدم سوست خدایا ما اینو کرم اولوان بریدنه بخاطر تد اینو دش میکنه ما اینو راتون دست ناراتی زنی داری خدت رنگ دستی مسنه سال خما زور داره بو خود خم گنو گم با منش جیل مزدیش اما ایناش مدره بگه خب مادر بزون نه یا بای متزری کنه ما هم تیشون به خدا ما هم بس ما جردن نیزم بس ها گنا داره اما ایا حتما زر کنه بای ما در جری خمس سنه نه تامنه اصلا هلا انا راتم و ما هم اونو الان خانه سیدوگی همش با هم در جیو بی به ناراتی ما چیزا تگم فقط هیچ جمله تا سوا اما بازاری سیف من یا بس حتی خیلی هم نتونی عروض شو در رانه اگر یکی هر روز نه بس کنی حرف بزنی خیلی نه خدونی سه ایمام سونش سال نوامبر این ایوسیای بخاطر تها ایگه وای حسن تر خوادوری سنشین دو روز سوی ازول هم بر اسایل او نه ببر کامل عدسجان بو ایگه توی درانش بو صدیق عتیجان بصاله که اصلا من یا زندگیش آنها و یه ریتمه نه از روز که ما اصلا زندگیش خرابی تی زندگی خراب بیره اگر بخاطر من اصلا نیام بدم ولیات بیام شو رن ندوری تخام زمان بسا فاکوبری ما اینجا از جان ها خو خفه بود ناراحتی با آبیا صار تا بزن گویم ما زندگی تا خراب شد ما کو زندگی تا خراب کرد سوا ازو خور خبر ما دویدو ولیاتی ازو هوای نو تام برامن روم بخون آمدن ازو رد هوای زندگی نبیدی اونو ناراحتی میگم روزی تو میشی ما در جلو سالگو از کجان از دیوا ایاد از دیوا ایاد خب چه فرق مناتی نیستم ما ایدیول مناتی نه پس این بوزم نودید شقا الان کاری که بخوای بکنیم تو با ات فچی ماش بریم اورو مثلا در جی سایه تو الان بریم اورو فریبان بسونی بریکتر اورو ما ها ایرا سایه ها بسا دچاریاش مستی کنا کارشی که صداش میشه همین این فکر کنی صادق خدا بر من برانتش هم علی با یک کاریش نه دایسی تو باید بریکتر تو فریبانا بودی بری بری بودی خواست فریبا بیو بری اورو تا بسا نشکم ایتونو بابوشی نو واجه این سایه هم برجرد بیا تیمون تا هم برا فریبانا بو براموت دستو تمورینه باش زندگی همین کارشی که آدم بتونه ناراحتی چه صورتیام چه ردی ناراحت بودی هستی از اون یه هفته میزنی تیگوی دیده برای نه اونو همه چه حرف میزنی که تو حسن اردوشیه حسن عمر نایما حسن مال بدی که سایده نمیتونی کنه همه هنده ناراحتی تونه تگی ما چه بتخ حالا چیزی چه ذات کو بشه چیز رايده چیه شوی در رايده ما چیه خو زما ستخام والله ما يكان انا يان تيتوتي لما تميني ايران تي اسدو حرف میزنه ایران ته ادی ایران خاجل میبرن رات هونه شوشینه از دوار نیلیمی فریبان دامت او تایل آمده تی اینو نبود که سجان ایالو ایال حالا ما هنگام گم تو این دوره بید مکن حالا دوار آمده خیلی بایم در جیو فریبا تخ خوب رایدی محسن ما اون ادیان رفتی ها اون ادی سی بدن جیو وین نیست اون ادی رفتی سی چه برا اصلا کد اصلا گید روز روری نوری بی ماش سایل نبود ما هم زینه شو صادق و معصوم نه معصوم هم مالی در جیو بود گفت ايش بيلو بردي لك روستا سلا تجي ري تي سايد شكلي تهمش تلاتمي ما عازو وبوتو ما اساس يبانها او دزتي مره هاي خد زانينا هسه هاي تجد اساس بدونو ها زين قايش انا بكره هم الروز اواش روز ايدي وما بيتي حبيبي اصلا ساده 30 سنت بیاتی ساده در چی خیلی باتی كنا داره مادر شام هر چی بود دلانسی او جای سوسه برای اون ادی سیس ایا راتونه اصلا دم راتونه ادی بهتر دادا قدی بومو ایدی واش دلم تو و رو سرش اساس اودی بسازی ایدی سایده با این خاطر راه ایدی نه انا باش الان باجی من راتی از ما تناراتو ما جاگم تخو تکیس کا تنها کارش کنیم از این نشته با ادوری کنیم
سواتیر او رو تریبانه بودی زنی برسه تو سایله هم باید برگرد آخرش بیا پیما این کار موسی بخیر کنید تنها میتونه خواهم بفروشم میخوام بفروشم خونه قشنگی درست کنم ده خبر میتونه دست آخر با آدم نه اصلی و نه ایدی هیچ هر عاقبت سایله بای من رفتار آمده که چطور میدونه نوجی رو فقط خطه فیبا نه چوشه به نظرم ساده نبود به نظرم داشت ارسلان صادق این خمیره خوش ارنای خورده زنان سرش بیتر ارسلان اصلا حق ناشو برموش ارسلان تا ارسلان بخون دو نفتش کنم ماشین کرمشی سونو ماشین دو رو تقنیل ماشین کرمشی باشه توشه هم او رو تچه هستنی هم زمین خطه توته هم رفیبا نه کلی بیدیره رکو ها زبو بدوره مزده تیگم سایدیاتی حتی خودم بدی ما عبدو مثل ایتنان نه با هی بگویی بخاطر تو زنده ما خراب بود من اصلا افش اومده زنده تن خرابی خب نارات ما هم ده حسن سال این کار خوبی سایده روز ایرانی دستو اومد که دو آیات نخون زد کنم هر چیزی خانواده اصلی به ارسلان ها خانواده اصلی همون فیبان همون نداشتن ایدی نسیدی لباس پیرزن و حسن بوبه و هم بودم بنش سایده فیبانه نه ایکانی عاقبت هر نسخه بچشیان باز بدانو نشیگو اونو بگم همین خورده امی های جوانی بخطا خاطر مستدیم ناراتی برادا تمام از لاری لمس ناراتم این زاری میرم بسیار ناراتی باید ارو همش منتینه سرمو که ده ما ابزار رو منتینه ارسلان رو منتینه نات سینو کنامو آتی یه خورده یه خوش میخوام بشی دوست نارات اشون جونگی چی راستم ما دو تو فهمیدی همه خسراتی نه لا تا ترى بخ نه صار خیلی نارات اما في خفيه اوه خراب التحسين نارا اینو ما اساس کنم که نه و یه تطیاتی اصلی از تهم من نارات و یشو لا وش خوشی بری فاس چی که دای زایش کندی نه چی تبری نسی مردمی چی جزایران شو در ناشتاش کرده میدن زونی ده چیزی نداری دست آخرش نه تشتر دیتا هونه تنی زانه نمیده داشتنی خیلی ما خود حالا میشیرم مریض زایی خوش بود تخمینی همش بعد منه سباعه آره تشویق کنم یخ شد سرده تخوان تشعر کنم بیاره ناراتی بیاره نه خواهم این تاوتون بیاره یه چیکاره سرده اوه خراب تهم آبی بجاو اینو رو نمیرسیم دیدامو یخ سردمو بود همون گفته کن هوانه ده هي وزي ده نراته وي اوه دوت خيال هذا ما تصير دي رامي انت نيجي نراته دي قصه تنزل في الريسات هذا شبري بريسي كوا هذا شبري شبري نشي هذا نراته اليوم ما يعرف هذا هنا ما شكور اختجاج حسن حتما حسن ده باید بطور اینو بود مبرم بدین همون پوست سالی هم نفیشون میرن و مبرم ندیش برم برو کاری کنی که ادیو و ارسلان ده نرن توی ساله نرن با ساله و جلوه ما اینو نه هم اینو خب معدنینه هست کارشی کنی با نرن توی ساله نه خراب شده اینو بس نداشتیم ساله و ما من وای ما ابزار راستی گو اینو سیستم زنده که تو دخالتی کنه هر رن اون یا دست خور نیست شده تاش ای حد نیست
صباح دون هم میره تا ساعت مسایی رفت باید مرچون لکنی همون سرش دی واسون من همون تو ماسی من نایدشتم باید دی هست واسه بگیم روز پروز سایلی هم باید برجارم این تنها کار بوده نه سیست دست می هر مسیحی میرم هر مسیحی اومد هر طوری با نشم خیلی خوب پیش برن نشته همین چون باید 100% این کار کنی ارسلانه و ایدین بعد که ساده برو همین نشته ولی بعدی ارسلانه دونه دتامون نخوبی نه این مسیحی هر روزی بوده صادق باور نیکنه وقتا خیلی جان دیگه چی کنم ماشی در سلام درو زده اگه هم صادق خیلی نسل شد هم نه نه ریتی زمان سیاتی تاثیر بشی کنی شد دست آخر غیر این مد دوی تون دیگه بسیار شاشی کنی بذار بودن از دیمه خاک کرده دیگه راه خاک کرده فانتازیده شد با اینه باز سامت شد یا من جا سانه بریم شو آگه دای نگیره شو کنی خب بیو بدا خواهد هده هستان را چی باید میدم دای نار را بیدم این خیر خب تای نار چس مدیوری بیادم تی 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 خوب گره و ببین تی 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 بیچاره گرده یان گره تی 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 گره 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 تی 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 گره گره هستن آمد تا اون گوی مکنی ها Vai, deixa eu. Gire. Não, não. Vamos eu vou. Ele vai. بخی آنا پت Mas você viu tamanho isso aí é bem Vai. Lisa nama bu feda. Fakat bu şu ne santar çayı, santar bize. Aruz. Bir tane bir şey. tak Bir tane. Ben her Ya, bir tane. برو Hangi birine rahat şöyle idikçe. مادر بزرگ اصلا دلم خورد شده یا از زیرو شاخوش دادقالی کنه هیچ کم نیتی به ای بگو دا اصلا جو اینا نومره های چند روزی رفتی کندو زارونه بخوره برو خوش کرشه بر بخچه سیمانه بقصری دونه سیب
دلایلی مثلا سال نوه سیاه که تقصیر منه تو از این سوالش بیا ده بالاخره خش از هم رستگار کارشون رسیده همین که هر روز باید دعوا و زد بچشه براشو کافی ده راه اون صالح به امتحان شه به وقت تنه و بهش بگم توی بایش بگم صالح اون رو وقت نه ببرد بگم امتحانت توی Tamam. قوله بیرید تا ده امتحان تا Hayatı جرم با قوله بود Heyo. ویدیو نه خیلی حیات زیریم صالح بگده Ahmet. Şu teyzem. صالح بگده Ben sana etsin ya. قرآن قوله بیری راستی کن Ne بدرك؟ یه هدیه خوبی آراستی هدينا تيخي عمرك بادا. دونستم قوله بود در دومده. امروز هرچ کنه را تیستا بوده؟ شکخ نبیبره سی چرده؟ گناه داره صبرتش نه ما فردا را انتانت. حالا ارباو بشنی فت قوله بیری بلیت خیلی خوشحالیه بود تمام بو مخو همون چیزگاه نخوانده ملا. تا اصلا نخوندی هیچی اصلا قوله بیری اما ایوان. باران میگه میگم نخوانده ملا یعنی چه رشته انتخاب کنی؟ هرچی دامنت یا صباح هدیه خیلی قشنگی بسون نیستم باش همچه آدم توی مدینه دیرتر قوله بیری هرچی مادر بزرگو سیسه باش صحبتی که بمش یاد دلم خب میخواستم برتش یاد خود دیگه معلومه چه بته وقتی یا سرزنش میکنه بی احترامی کنه چیزی نباید هیچیش به احترامی که به بیورزه خش هیچی از همش مگه باش هیچ صحبت مکن باش همین 10 نفر بعد بیام اسم بیل کن هیچی از مگه گوش نیجرفتی یه لفظه یه چی بزرگتر هی باد بحثی کنی اصلا هیچ حرفش این مگه کاش بزرگتر ماشته حالش نیا خب بود بزرگتر حالش احترام نیا حالش نیا بود تو اصلا خود- نمعلومه تنه و آرم نیبره خب تو باد حالی تو اصلا همش به احترامی مگه همشن کار همو اصلا خوش در زاوش گفت ایده این کو ایده تا خویش ایده را صادق برده ایده تا خردش و یک چویتر فقط دنبال درجه کرده اون کار از همشون ناشت خوش رو واسه ساعت هم یه چای درست کنم درست سلام خیلی بریسیم چوی بیا خیلی بشینی چوی خیلی باید بخوصی چوی گریزه با هر چای خیلی ای چوی چی داره؟ خونی آراستی میارم؟ کنه برای شوخیتش خود عاشق چایی است والا مخوام برم چوی تا بازن نزمینه کنه Varsa که تو راست کتاب بیاموشیم دنبشیم باشه دنبشیم تازه گشتم حساب ها چی کنی؟ صبح دیتا هست اینو کوره حسی؟ که امتحان دارم یه امتحان دارم شهر الان نومده اصلا نام زنگ ایجان که یا الان نومده البته دیرو با ارسلان رای او بیدش ارسلان اومد؟ ارسلان خبر نمیتن نه اونم باید سایق زندگی به دومه کار دارم صادق؟ ای سایق زندگی به دومه کار دارم نامسوشه کارش صادق راتو داره چنه؟ نه یه زندگی به دومه تام برامه خیلی کار خوبه
الان ما سیزار شوه باش به 5 دقیقه زیبیو بچه خورانه؟ و بچه خورانه فری واینو؟ نسینا؟ نه طبق وسقنا فحسين خرجت على النوم دوش تعالى ساعة يوم شو يوم ده نومه هاي استكانة بتاعي تسوي تشي بخيري صديقة فأي مادر بدون دیگه چهار بار رو نمیس از چهارم خوبه دم دقیقه یا ویر سیمونا بو آبرومون از ای بوده من اونم دردش چه نستن بکل ادعای کنه چه ساده کرمنه و سو خوشی را باش دعوای کنه خشنی بوشه در و سال زرش سری ما بریزه خوش نخوبه از یا با خوب بیشترن کسان فقط ما رای در رو که ببینیمش گناه دارن به سر حصه دارن چی کنه خیلی فساد کاری کنه خیلی صدیقه یه زجر فکرش اینه که خمورین تی سالک یعنی سال نیو تی مادرت یه فکرش اینه به بیانه ها خده رد خوش دار ولی نظری مادر بزرگ اینه بکل چیار با خمون درگیری بود دعوای کنه فلان به امانو اما نونه که ما دلسوزی کار انجامیدیم فکرش بدجوره بچه فکر خوش درگیر بدجوریه مردون همه میتوره زریان معصیمش بیان زریان فریبای محساس وردن وسیله وردن دیگه نسیله وردی را چه دور بینه بوری اذیت کنی فلان و بهمان و بیسا چی زنی داره تو؟ صدیقه هر کاری کردیم زن به یو هر روی میگیم یه رمه بچه خوش نشه صبح رمه دور میکنی بزای نه خوبه هستی بینیم اون روز کنیم رو پسوی کشش که بازه صدیقه دوره بیدیم یو حسن و مادر بزرگ اینی یه زایم خب صبح هم به زریان ساده هنگی بوم شده خدا دین رو کوره و کوه زمش کنی؟ نه نیمیش و همین الان زلوجیری کنیم چی دیگه هرچی بیاد باقال کنیم یه کلم بحثش هم اگه وسیله موردی سی اتنام حسن اول میرو نه خوبی نه خوش خوبی نه هست نه تا ارسلان نگه هم ما اعتماد نمیشتیمش ارسلان چه که با ما بایی نیستم دیگه رو من نیست معصومه چند روز نمیم دلتن شو بیم خوب بونه و دانس که ادیشی گانس های رو بهم دقیقه بیان تماشا بره نون اومه حالا تمام برن البته اومره بو هم بهتر است خوبی هستم؟ اصلا خوبی؟ چه خبر؟ چی کنی؟ سلامتی تو چه میرم؟ یعنی تا بهسته تو بزنی چی کنی؟ خشمه بیاد تو شیره نه؟ سالک و عکس ارسلان کنه سلوان خیا بیا برد تو تو پسی کنین ده سلامتی سای خوبی؟ سای؟ کنی؟ ببش هیچ بیکار ساخت چی کنی؟ نه سرمو بزنی؟ بطنه راه پشت تو خیلی چند پیرایی از این سرمودی اصلا سالک بود سالک بیکار بیا بود ساخت چی کنی؟ کار هیچی بیکار همیشون همین سه بسته زمان نشد هیچی با ساخت تایید کن آنده قولو بیدی؟ آبی خدایا شاز قولو
اومد سلام موت تاری خوبی؟ سلامت بود اشکال خوبی؟ یه تعریف کنم بیری دوشن تو بیرون اشکال خوبی؟ خبر؟ سلامتی خوبی چی؟ خبر؟ خب چی خوبی؟ هست خوبی؟ سلامتی خبر؟ نه استاخ تازه اومده سلام ها بیوسته سازم پس این دارم ماش باشه سلام خوبی؟ سلام خبر؟ اصلا نه خوبی؟ اصلا خوبی؟ خبر؟ چی کنی؟ چی کنی؟ شب بیدی؟ بشین کی بره بیمارستان پیش خوبی سلامتی؟ خبر؟ چی کنی؟ اشکال خوبی بابا؟ چی خبر؟ چی کنی؟ اگه خوب بالایه سلام خوبی؟ سلامتی خبر؟ من دروزه که میگی بسه تصادف شدیم چی؟ چه خش قوان من داردیم بیمارستان بوده بس خبر نچیدی؟ نگران داشت ناراحت میشه شاید چی خوبی؟ سلامتی حساب تو چی؟ سلام حساب تو چی؟ ای ساله نرفتم نه نرفتم امتحان داشتی نه؟ آه امروز بی؟ آه چه بخوری؟ چه برد؟ نه ساعت تو میرو اگه اون شانی سر بده فاورم یک چی کنی؟ خواهم اومد داخل شیرینی لازم سلام مادر بلا جمعه بی اسانی بی که امروز؟ ها کسی؟ رابطه امروز شده شوهرش مردم تیسن اگه تو پدرش اونه نمی؟ اگه تو بخاطر تو میده تیمده اگه سیزه دردزی اون رو همونه ما اومدی بیا دست دادگاه تا بیارش ماشی ساده نه ما در ارسلان بردشه اصلا ارسلان صاحب نیست چه بیره اومدی باید اگه اصلا نزدیک سالشان نبا بگون نوشتا ساله نمدیری کنی مشکل؟ اشتباه بهتره بچه خوندی که نیست صبر همین ماکی نه اون اصلا ایت زادوجری رسمی مواد اصلا نکن اصلا نمیرو من طرفی سر روش میبرو داشتش مادر بزرگه و این مستقیم بیرو یا بشه دست قانون شکایت کنیم یا مثلا لا این به قانون چرا دیش یا چه شازا شد لا چه باید خیلی نانسه سال سوی اصلا جمع مادر بزرگ چنه؟ سال شاید کتون خوب چه؟ خاطر مداری هیچی کنم ایگو تو می دزی بودیش در منه سال خوش بگی تقریبا دزی کردی بعد ما دزیش کنیم بگی ما همین در خونه بردیمش پای حالیشی او او بودش که چه باشته بودیم خونه ایت زادوجری رسمی مواد این زاره این شیرینی با دست در نکنه مثلا دستمالی با استاده بحث چیز نامو؟ کنه بس کنی صدا صحبتی کنی قارغه کنی مریسی نمی یه بسیار شدن کاش ماشه من دیدیش اشتانو و آروم همه تنرت منایج مادر فقط سالی؟ گلم مقصرو مادر سالی؟ ها اصلا سارا خیلی هیچ چشمگو ای همه بی احترامیت و موچه سلاموت سارا خیلی اصلا هیچ چشمگو اصلا میشه یه خوش یه شروع بگیریش کاش اگه ماشه هر اتفاقی 30 ساله افتاد پلان کار مبی بچی گو؟ ها چقدر پر روی تنبیری یه فقط ناراض ساله ها با نیاتیش اصلا خوش همه میا میگیرش بهتر شه نه ساله اصلا نیاتیش دا تیتسی کنه بخش با بخش
و کارش ما اجتماعی کار سایق ساله انشاءالله این هر روی را تشویق روز نداشتم. هرات عمرو نرفت امتحان شده با ایدونی قولوی قولوی؟ حتی از خوبی؟ ما هم دو روزه میشه همی تصادفی همی ما سردش میدونم از با خدای اینانا شانسی کنیم سالم از یه توشه آره؟ کلند پشکش دا سرا پوسی نوردا اون رو پشکش چشمی؟ باسی من رو زی برا دال سالی ما رفتیم در وردی نبین دل تو حسن دزدیدی ما دزدیدیش؟ سایق سیتی اونمونه بیان رفتیم اونو در دیدیم ها مادر دو جمعه بالا با ما زربست گسه بالا اما گی شهر انتی سالی نیدیم بیایه تیمو نمونم شاد هر چیزی تو سالی کرتن باید تو سرای بزنی اصلا این باب دست درشه پاسیگا تا بزنی. برش چی خش باید؟ حسن باب بیرون وادا پاسیگان بجره پاسیگان محکوم میکنه این معبزو حرفی که گوش هستن آنده حسن تحصیل نرو اولی کارش ماش میکنش حسن هم زادو جا بهتره اصلا همی معبزو خود تصوتی کنی بین بس حسن و سالی حسن هم از خوشه بوده